یاد عمو سلام شما حالا شما خیلی ممنون. صبح جمعه چیکار داری شما؟ جلقه نجاته؟ نه دیگه اینا پرده هاست. پرده کلا پردهمون بسته بندی عمو. خیلی خوب. میگم تغذیه‌تو درست کنی رشد ماهات هم خوب میشه. البته تغذیه‌ات ماشاءالله خوبه، اما این تغذیه چرا به بالا نرسیده من یکم چیزه. بده؟ نه خوبه. گوش کن پسر، یه نصیحتت کنم. سعی کن خونتون پرده داشته باشه، ولی همیشه بی پرده صحبت کن. چرا اون سیگار میدی؟ من سیگار. اون سیگار میدی؟ نه با این تاکسیه که میادم همونجا پشت سر هم سیگار میکشم. نکشی هم؟ نه سیگار. اگه بکشی با همین میله پرده ها نه. ببخشید شما فقط تو کار پرده ای؟ بله. تو کار نرده هم هستی؟ تو دیدی این همه رو اذیت کردی، آخرام من تمومش کردم. به همین سرعت؟ بله دیگه. آفرین. تو هر کاری که هستین باید سرعت داشته باشین، دقت داشته باشین، مهارت داشته باشین که شما اینو دارین. اما یه چیز مهمتره که اونم اگر همه داشته باشن. شما دارین؟ صداقت.